اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، در جایی که دوکری باشه، در جایی که فحش گبا زده شونه، در جایی که ناسزا گبا زده شونه، در جایی که یک دیگه خوره مادر خوره مادر دیگه خود او بیزنه و نعوذ بالله از الفاظ حرامی و حرامزاده و شیطان و مختلف دوکری که منی مارشیزم و رواج داره، اگر در جایی که این دوکری شونه در او جای دیگه شیطان مایه، یعنی انسان همنشینی شیطان مشنه، او جای دیگه ملائکت الله نمایه. همین یک داستان است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کدی اصحاب خوششته بود، کدی کنار خو ابوبکر هم بود، حضرت ابوبکر هم بود. مگه یک نفر داخل شد و ابوبکر کست دوکری شروع کرد، ابوبکر دو زد، لعن کرد، ناسزا گفتک. باز رسول خدا او را دید، سر خورد کست میتر تا گرفتک که در دو میزنه. یک لحظه تیر شد، خود ابوبکر هم او را ناسزا گفتو شروع کرد، دوکری شروع کرد. در جواب چی دو کست زد، امیر کی دو زد و ابوبکر دوکری کست ختم کرد. از او بعد باز رسول خدا گفت ما دیگه بال مشم از این مجلس. ابوبکر گفت چرا؟ گفت یا رسول خدا این کست مر دو زده یا رسول خدا. رسول خدا گفت چی که او تو دو زد، امو زمان که تو را او دو میزد و تو جواب ندادی، ملائکه اور درو لعن مکد، ملائکه درو برای زو کست بددعا مکدک. لیکن امی که تو دو شروع کردی دیگه ملائکه دیگه از اونجا رفت و او جایی که ملائکه نیا و جای ملائکه شیطان آمده، دیدیم که شیطان در مجلس از محمد از خاطری از تو دوکری است، تو از خاطر دوکری زو دیگه جای رسول کسا جای پیامبر خدا در اونجا دیگه نیسته. لذا ازانی من مو دمنی سوسایتی خو شما تو که مومین گرنی بازیاره القاب بد علما را دو بیزن، یک دیگه خور دو بیزن، لقب های بسیار زیشت پلیت دبره دیگه خمیله. بعض اوقات با این فلانی نفر میشناسی، نه کی است او؟ یار اونو تر اونو لقبش کی موگه انسان میشناسه. چرا؟ چون که منی معاشره رواج دوکری و رواج بیادبی رواج پیدا کرده و مومن گنی که احترام از بین رفته و معاشره کلا معاشره شیطان جور شده. لذا پروردگار عالم مو را از آفات زبان محفوظ بیله که مو بهتری شیطان را رایش رو کنی در مجالس های خوب و ملائکت الله را در جایش که دعوت بدی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.